Hello my friends, how are you? Today we are going to cover lesson 2 of unit 2. The goal is to tell someone your first and last name. We know first name, for example, my first name is ریحانه, my first name is Zahra, my first name is Anna, my first name is Jack. First name and last name. My last name is Ya'qoobi, my last name is Robinson, my last name is, Mohammadi, for example. So, we want to tell the first name and last name. Here in the vocabulary part, we have titles and names. We know names, but what about titles? What are titles? Today we are going to learn them. سلام دوستان، امیدوارم که حالتون خوب باشه. امروز قراره درباره اسامی و عنوان‌ها یاد بگیریم. تایتل، عنوان. حالا این عنوان چی هستش؟ دیدید مثلا وقتی میخوایم یکی رو صدا کنیم میگیم آقای فلانی، خانم فلانی، یا مثلا دکتر فلانی، استاد فلانی. این آقای، خانم، اینایی که قبل از اسم طرف میاریم اینا میشه عنوان، یا توی انگلیسی بهش میگیم تایتل. حالا توی انگلیسی یکم با فارسی متفاوته. ما توی فارسی میگیم آقا، خانم، یعنی کلا دو تا داریم برای جنسیت ها دیگه، یا آقای یا خانومه. توی زبان انگلیسی این شکلی نیستش. برای آقا همون یه دونه آقای فلانی رو داریم، ولی برای خانوما یکم متفاوته. حالا الان قراره یادشون بگیریم. Number 1 میستر این ام آری که اومده یه نقطه کنارش میستر خونده میشه. برای کیه؟ برای آقایان. مثلا میخوام بگیم که آقای کارتر، میگیم میستر کارتر، میستر رابینسون، میستر با هر فامیلی یا هر اسم کاملی. پس میستر برای آقایون به کار میره. اینجا هم توی جدول مشخص کرده آقایون، حالا فرق نمیکنه چه مجرد چه متحل. ولی برای خانوم ها ما 3 تا تایتل داریم، یه دونه نداریم. یکیش میسیز هستش، MRSی که یه نقطه کنارش اومده رو میسیز میخونیم. میسیز برای کی به کار میره؟ برای خانوم متحل. میسیز. مثلا توی درس قبلی داشتیم میسیز پرز، خانم پرز. پس این خانم پرز متحل هستش، میسیز. و اینجا هم توی جدول اومده برای خانم متحل به کار میره. بعدیش میس برعکس میسیزه، یعنی خانوم هایی که مجرد هستن. به اصطلاح ما حالا توی مثلا لغویشو بخوایم در نظر بگیریم میگیم دوشیزه فلانی. میس اینجا زده که برای خانوم های مجرد به کار میره. و حالا مثلا برای دخترها رو اگر بخواید محترمانه صدا کنید و از عنوان استفاده کنید، دختر بچه ها رو میتونید از میس استفاده کنید. و آخریش میز. پس بالای میس بود، آخرش 3 داشت برای خانمای مجرد. میز این یکی آخرش ز داره که MSی هستش که کنارش هم یه نقطه است. میز برای خانوم هاست. کلا میستر که گفتیم برای آقایون فرق نمیکنه مجرد یا متحل، میز هم همینه، برای خانوم ها فرق نمیکنه مجرد یا متحل. پس مثلا شما الان دارید با فامیلتون صحبت میکنید، یا مثلا دارید با همسایه‌تون صحبت میکنید و مثلا میدونید که اون فرد مثلا متحله، میتونید از میسیز استفاده کنید. ولی برای افرادی مثلا مثل استادتون، مثل معلمتون، رئیستون، یه کسی که وقتی که مجرد متحل بودنشون یه بخشی از زندگی شخصیشون محسوب میشه دیگه، اونجا شما مثلا بهتره که به جای اینکه بگید میسیز یا بگید میس، بگید میز. مثلا به استادتون میز فلانی، یا مثلا به حالا هر کسی که باش ارتباط رسمی دارید هم میتونید از میز استفاده کنید. یا شرایطی که ما اصلا نمیدونیم که طرف مجرده یا متحله دیگه، اونجا هم دوباره قاعدتا وقتی نمیدونیم نمیتونیم از اون تایتل‌های بالا استفاده کنیم، پس بهشون میگیم میز. پس یه دور اینا رو مرور کنیم. برای آقایون در هر شرایطی میگیم میستر، برای خانوم ها تحت هر شرایط حالا مجرد متحل میگیم میز. اگر بدونیم خانم متأهله بهش میتونیم بگیم میسیز، و اگر بدونیم خانم مجرده یا مثلا یه دختر بچه‌ای که حالا میخوایم به صورت محترمانه باش صحبت کنیم، میس. پس اینم از اینا. توی این جدولم تیک زده اینا متأهلن، اینا مجردن، و با توجه به استفاده که میشن این بالواقع خلاصه از این مبحثه. Number 5 first name. گفتیم first name میشه اسم کوچیک و last name میشه فامیلی. پس my first name is ریحانه، my last name is یعقوبی. شما همین جمله رو برای خودتون با اسم و فامیلیتون هم بسازید. و اینجا یه نکته ای هستش که وقتی که ما میخوایم از این تایتل ها استفاده کنیم، میستر، میسیز، میز، از اینا یا حتما باید با فامیلی طرف باشه. مثلا I'm میز یعقوبی،
حتما باید با فامیلیش باشه یا با اسم کاملش. I'm میز ریحانه یعقوبی. میز ریحانه نداریم، غلط، میس ریحانه نداریم. اینجا الان مثلا اینجا نوشته این آقا اسمش برندن هو و خانومش هم اسمش لیزا هو هستش. پس میستر برندن هو اینجا میتونیم بگیم اسم کاملش رو، یا میستر هو، میستر رو با فامیلیش بگیم، یا اینجا میسیز لیزا هو یا میسیز هو. ولی میستر برندن با اسم کوچیکش نمیتونیم اینو خالی بگیم، یا میسیز لیزا نداریم، حتما یا فامیلی یا اسم کامل. با اسم کوچیک این تایتل ها رو نمیاریم. حالا اینجا توی vocabulary booster یه سری تایتل های دیگه داریم. اولیش دکتر همون دکتر، ما میگیم دکتر فلانی. دکتر سمیت که مخففش هم دی آر که یه نقطه هم که نوشته دکتر که همون دکتر فلانی. حالا یا پزشک یا مثلا کسی که مدرک دکترا داره حالا تو هر رشته‌ای. بعدیش پروفسور استاد فلانی که ما میگیم پروفسور براون. و بعدیش هم کپتین یا کپتن، میتونیم اینو با لهجه آمریکایی مثلا به جای اینکه بگیم کپتین بگیم کپتن یا کپتن جونز که همون کاپیتان هستش، حالا کاپیتان کشتی یا هواپیما کپتن. حالا توی بخش 2 گفته که خودتون رو معرفی کنید به این صورت که از تایتل هم استفاده کنید که شما اینو واسه خودتون به کار ببرید، هم با اسم کاملتون و هم با فامیلیتون. مثلا اینجا گفته Hi, I'm Mr. Wilson. Nice to meet you, Mr. Wilson. خب پس این هم نحوهی که ما میتونیم اسممون رو به کار ببریم. حالا اینجا here we have listening comprehension. You should listen and circle the correct information. پس اینجا یه information یا یه اطلاعاتی از شما میخواد، شما باید دورش دایره بکشید. مثلا اینجا دور first name خط کشیده دیگه، یعنی طرف first nameش رو میخواد. اینا همه رو داریم، تایتل ها رو داریم، first name رو داریم، last name رو داریم. شما باید گوش بدید ببینید کدوم رو میخواد که دورش خط بکشید. So listen and circle. Page 14. Exercise 3. Listening comprehension. Listen. Circle the correct information. 1, What's his first name? Circle his first name. 2, What's her last name? Circle her last name. 3, What's his title and his last name? Circle his title and his last name. 4, What's their last name? Circle their last names. 5, What's her first name? Circle her first name. 6, What's her title? Circle her title. اینجا هم خودم یادداشت کردم که یادم نره چیا رو گفته. خب پس نمبر 2 گفتش که circle her last name. last nameش این میشه دیگه. بعدیش گفته که circle his title and his last name. تایتل که گفتیم یکی از ایناست که الان اینجا برای ایشون چون آقای میستر هستش و last name. بعدیش گفته circle their last names. last names اینجا اسمای خانوادگیشون به اصطلاح فامیلیاشون این هستش. و شاید براتون سوال باشه چرا اینا الان زن و شوهرن دیویدسن هست فامیلی جفتشون، یا چرا اینا هو هست فامیلی جفتشون؟ این حالا لزوما به این دلیل نیست. ما اولین چیزی که بهش فکر میکنیم اینه که شاید فامیلن. نه، توی خیلی از کشورها این رسم هستش که وقتی دو نفر با هم ازدواج میکنن اون خانم فامیلیش رو به فامیلی آقا تغییر میده. مثلا الان این خانم لیسا ممکنه فامیلیش یه چیز دیگه باشه از وقتی که به دنیا اومده، وقتی که با آقای هو ازدواج میکنه فامیلی خودش رو تغییر میده به هو. پس علت این که حالا مثلا ما میبینیم که یه سری از به اصطلاح زوجها کاپل ها فامیلیاشون یکیه، همینه که احتمالاً توی کشور خودشون چنین رسمی هستش که خانم فامیلیش رو به فامیلی آقا تغییر میده. و نمبر 5 گفتش که circle her first name. first nameش اینه. و آخری هم گفتش که circle her title. her رو دقت کنید. ما جلسه پیش یاد گرفتیم دیگه زمای صفت‌های ملکی رو یاد گرفتیم. اینجا نگفت their، گفت her. فقط برای خانمه رو که اینجا میز هستش. حالا توی بخش 4 fill out the forms. fill out یعنی پر کردن. مثلا وقتی توی حالا یه هتلی میرید یا توی هواپیما یه جای سفر میکنید، اینا وقتی بهتون یه فرمی میدن میگن please fill out the form.
لطفا این فرم رو پر کن. پس برای پر کردن فرم از فعل fill out استفاده میکنیم. Please fill out the form. Would you please fill out the form? اینجا گفته که fill out the forms. Check the correct titles. اینجا you خودتون، a classmate. حالا شما که classmate ندارید میتونید از مثلا حالا یکی از اعضای خانواده‌تون یا دوستاتون استفاده کنید. And your teacher. تیچرتون هم که منم. گفتیم که برای معلم ها بهتره به جای اون تایتلی که نشون میده که مجردن یا متحل از میز استفاده کنیم که خنثاست. پس اینجا میز میشه. first name هم که ریحانه است، last name هم که یعقوبی. و اینجا هم که شما خودتون با توجه به جنسیتتون و وضعیت تحولتون، حالا اگر خانم هستید، و اینجا هم دوباره درباره یکی از دوستاتون اینا رو پر میکنید. پس اینو توی خود کتابتون بنویسید که حالا به اصطلاح یه تمرینی هست دیگه. حالا اینجا یه تمرینی برای اینکه دیگه این تایتل ها بیشتر تو ذهنمون بمونه هستش، از توی سایت بمبوزل هست. ما گفتیم که سینگل میشه مجرد، married میشه متحد. حالا اینجا با توجه به اطلاعاتی که اینجا داده ما باید تایتل درستش رو بنویسیم. بیایید با هم بررسیشون کنیم. اولیش براد پیت. باید چی بگیم؟ باید بگیم میستر دیگه قاعدتاً، چون که آقا هست. حالا اینجا اطلاعاتش هم داده he's single، ولی اگر حالا نمیدونستیم هم که مجرده یا متحله مشکلی پیش نمیومد، چون در هر صورت ما برای آقایان از میستر استفاده میکنیم. بعدیش آقا خانم کارتر که married هستن دیگه قاعدتاً. پس برای آقا گفتیم میشه میستر، برای خانم میشه میسز. میستر and میسز کارتر. بعدیش آقای الیاس هارگر he's single، که حالا اگه سینگل نبود فرقی نمیکرد، در هر صورت ما میگیم میستر. بعدیش درو بریمور she's single، so she's single we should use miss درو بریمور. بعدیش تیلور سویفت people are not sure یعنی مطمئن نیستن if she's single or married. پس اینجا میگیم میز تیلور سویفت. گفتیم برای کسی که نمیدونیم مجرده یا متحله از میز استفاده میکنیم. بعدیش McKenna Grace she's single so miss McKenna Grace. بعدیش Chris Evans he's single Mr. Chris Evans. بعدیش Kate Winslet she's married Mrs. Kate Winslet. بعدیش Scarlett Johansson she's married Mrs. Scarlett Johansson. Leonardo DiCaprio he's single Mr. Leonardo DiCaprio. و آخریش هم Jennifer Lawrence she's married so Mrs. Jennifer Lawrence. پس این هم یه تمرین حالا مختصر که ببینیم که چجوری میز، میسز و میستر رو به کار میبریم. حالا اینجا توی بخش گرامر بوستر کتاب یه تمرینی داریم برای این فصل، ترکیبی از جلسه قبل که صفت ملکی ها رو یاد گرفتیم و این جلسه که تایتل ها رو یاد گرفتیم هستش. اینجا مثلا سوال اول بیاید با هم حل کنیم. جوابش که خودش نوشته. میس کیم خانم کیم دیگه، میس برای خانم هاست. Is Mr. Smith a student؟ پس خانم کیم دانش آموز آقای اسمیت هست. پس آقای اسمیت کی میشه؟ میشه معلم خانم کیم دیگه. Mr. Smith is her teacher. پس اینجا این her به میس کیم اشاره داره. حالا ما اگر اینا رو نمیدونستیم خب نمیدونستیم که از his استفاده کنیم، از her استفاده کنیم. تو این جلسه اگه یاد گرفتیم میتونیم متوجه بشیم با توجه به تایتل که اون فرد خانم هست یا آقا هست. پس الان این ویدیو رو پاز کنید و برید اینو انجام بدید و برگردیم. خب دومیش Mr. Smith is Miss Kim's teacher. Miss Kim is Mr. Smith's student دیگه. پس میشه his student. Mrs. Krause Mrs. گفتیم برای خانم است. is John's teacher. Mrs. Krause is John چیه؟ John آقا هستش دیگه. is his teacher. John is Mrs. Krause's student. John is اینجا Mrs. Krause خانومه her student. Are اینجا blah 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 colleagues from Japan. No they aren't my colleagues. پس وقتی داره راجبه میگه همکارای من، یعنی ما بهش گفتیم همکارای تو دیگه، درباره همکارای اون سوال پرسیدیم. پس are your colleagues from Japan? No they aren't. My colleagues are from South Korea. Mr. Bello is جای خالی teacher. I am من student اونم. پس اون
تیچر منه دیگه بالواقع. He's my teacher. I am و میستر برای آقایونه. I am his student. Jake is not Mrs. Roy's student. Mrs. Roy is a woman. He is her boss. Mr. G is not Jim and Sue's teacher. He is Jim and Sue, two people. He is their doctor. و تمرین بعدی هم برای افعال to be رو گفتیم با from زمانی به کار میبریم که میخوایم اهلیت طرف رو بپرسیم دیگه، بگیم اهل کجاست، ملیتش رو بپرسیم. حالا اینجا با توجه به اون تایتلی که اینجا داریم، با توجه به اسامی که اینجا نوشته، باید جمله بسازیم. بگیم he's from اگر آقا، اگر میستر به کار برده، she's from اگر تایتل های مربوط به خانم ها رو به کار برده، or they're from وقتی که بیشتر از یه نفر باشن. پس این هم انجام بدید، جمله ها رو بسازید و برگردید با هم چک کنیم. خب اولیش Miss Bertha Solis. Miss is for women, for girls. So we say she's from Monterrey, Mexico. خب پس من اینا رو she's from, he's from ها رو نمی نویسم دیگه، همینجوری شفاهی میگم. بعدیش Mr. and Mrs. they are two people. So we say they're from. Number 4, Mr. George Crandall. Mr. is for men. So we say he's from. Number 5, Miss Mary Millen. Miss is for women. So we say she's from. Mr. Jake Hiles and Miss Betty Parker. So we say there are two people. They're from. Mr. Ki Jing-wen, I'm not sure about the pronunciation. Mr. is for men. So we say he's from. And the last one, Miss Noor Bahjat. So she's from, we say she's from because she's a woman. She's a woman. So this was the last exercise of today. Now we are going to study the conversation. Now you can tell someone your first and last name. Listen to the conversation model. Page 15. Now you can tell someone your first and last name. Exercise 1. Conversation model. Read and listen. What's your last name, please? Fava. And your first name? My first name? Bob. Thank you, Mr. Fava. You're welcome. So what's your last name, please? این please رو لطفاً برای مؤدبانه شدن آورده. What's your last name, please? Fava. And your first name? My first name. ببینید اینجا یه لحنی داره. حالا ما به اینتونیشن ها برسیم میگیم rising هست، رو به بالا هستش. My first name یعنی دیگه نمیگه my first name. یه جوری صداش انگار میبره بالا که لحنی سوالی بشه. My first name, Bob. Thank you, Mr. Fava. You're welcome. So here you should fill in the blanks with your name, your title, or maybe your friends' names and titles. و اینجا هم دوباره یه فرمی داره که شما میتونید حالا اگر اینجا اسم خودتون میخواید به کار ببرید با اسم خودتون، یا اگر میخواید از اسم دوستاتون استفاده کنید میتونید با اسم اونا و تایتلشون اینجا رو پر کنید. And don't stop, ask more questions. یه راهی که شما خیلی راحت بتونید با افراد نیتیو یا حالا انگلیسی زبان ها صحبت کنید و مکالمه رو ادامه بدید اینه که وقتی مثلا اینجا الان آخر هر درس یه بخش کانورسیشن داریم دیگه، وقتی شما اون کانورسیشن رو یاد میگید صرفا نذارید همون بمونه. یعنی الان مثلا این چند تا جمله هستش، فقط همینا رو تمرین نکنید. چون توی کانورسیشن های قبل‌تر خیلی چیزای دیگر رو یاد گرفتید، راجع به اهلیت یاد گرفتید، سوال بپرسید، اصلا همین که چطور سلام علیک کنید، سر صحبت رو باز کنید، اینا یا چجوری سوال بپرسید، اینا رو همه رو یاد گرفتید. پس don't stop، متوقف نشید. Ask more questions، سوالای بیشتری بپرسید. For example, how do you spell that؟ اینجا اسم طرف رو پرسیده دیگه، شما میدونید که چجوری بپرسید که طرف اسپلش کنه. How do you spell that؟ و مثلا طرف میتونه اسپلش کنه. What do you do؟ گفتیم میتونیم درباره شغل سوال بپرسیم. Okay, Mr. Fava, what do you do؟ میتونید ادامه بدید اینو. Where are you from؟ پس یه راه خیلی عالی برای تقویت دیالوگ گفتنتون همینه که وقتی یه مکالمه جدیدی رو یاد میگیرید با قبلی‌ها ترکیبش کنید. خب پس اینم از درس امروزمون. تا جلسه بعدی من یه ویدیو دیگه هم آپلود میکنم که برای اعداد هست، چون جلسه بعدی قرار راجع به اعداد با هم یاد بگیریم.
و اون ویدیو رو هم حتما ببینید. توی کانالم تمرین ها رو انجام بدید. Love you, goodbye and see you later.